بینندگان عزیز، بار دیگر به خانه های شما بازگشتیم. همچنان گزارش ها مربوط به واکنش ها در باره گزارش چیلکات هستش که در مورد در واقع هیئت تحقیق پیرامون حضور بریتانیا در جنگ عراق در سال 2003 هستش. همونطور که شاید ساعتی پیش با ما همراه بودید، مهمترین در واقع نوک پیکان تمام حملات یکی از مهمترین افراد تونی بلر، نخست وزیر پیشین بریتانیا بود که در اون زمان تصمیم گیرنده اصلی برای ورود بریتانیا به جنگ در عراق بود و همراهی با نیروهای آمریکایی. اکنون آقای بلر در جمع خبرنگاران حاضر شدن و قرار هستش که از خودشون دفاع کنن. البته ایشون ساعتی پیش در یک بیانیه‌ای پس از بیرون اومدن گزارش چیلکات اعلام کردند که تمام اشتباهات رو بدون توجیه میپذیرند و ولی همچنان معتقد هستند که تمامی تصمیم‌های اونها بر اساس خواست مردم بریتانیا بوده و همچنین سقوط صدام رو دلیلی برای تروریستی که امروز در خاورمیانه میبینیم نمیدونن. بله، آقای بلر میگن که در مسئولیت کامل تمامی اقداماتی رو که صورت گرفته و تمامی تصمیماتی که اتخاذ شده را میپذیرند. And in particular, I feel deeply and sincerely, in a way that no words can properly convey, the grief and suffering of those who lost ones they loved in Iraq. اشاره می‌کنم من به طور عمیق و کاملاً صادقانه باید بگم که میپذیرم و کاملا حس میکنم تمامی اون رنجی رو که افرادی که عزیزانشون رو در جنگ عراق از دست دادن کشیدن اون رو میپذیرم و میتونم درک کنم و کاملا از این بابت متاسفم. The aftermath turned out to be more hostile, protracted and bloody than ever we imagined. The coalition planned for one set of ground facts and encountered another. بله، آقای بلر میگن حتی بعد از این جنگ، حتی بعد از پایان جنگ هم گروهی بودند که زندانی شدند، دستگیر شدند توسط نیروهای مقابل یا مجروح شدند، کسانی که مجبور بودند تا آخر عمرشون با نقص عضو در واقع ادامه بدن به زندگیشون. For all of this, I express more sorrow, regret and apology than you may ever know or can believe. آقای بلر میگن که بابت تمام اتفاقایی که افتاده من کاملا و عمیقا متاسفم و عذرخواهی میکنم، حتی بیش از اون چه که شما تصور کنید. By removing Saddam, we caused the terrorism today in the Middle East, and it would have been better to have left him in power. آقای بلر اشاره میکنن اما با تمام این موضوع من همچنان بر این اعتقاد هستم که سقوط صدام نمیتونسته دلیلی برای تروریسمی باشه که امروز ما داریم میبینیم و در اون موقع شاید بهترین تصمیم این بوده که صدام برکنار بشه. Then I believe he would once again have threatened world peace. And when the Arab revolutions of 2011 began, he would have clung to power. آقای بلر میگن که اگر در سال 2003 صدام برکنار نمیشد از قدرت، شاید نمیتونستیم بهار عربی رو در سال 2011 شاهد باشیم. For all its challenges, we have today a government that is elected, is recognized as internationally legitimate. برای تمام این اتفاقها ما مجبور بودیم که دولتی رو اجازه بدیم تشکیل بشه توی عراق که از طرف جامعه بین‌المللی قابل پذیرش باشه. And is, in my judgment, a better place without Saddam Hussein. به نظر من، از نظر من، عراق میتونست بهترین جای بهتری باشه بدون صدام. Or were injured, made their sacrifice in vain. They fought in the defining global security struggle of the 21st century against the terrorism and violence. اشاره می‌کنند به کشته شدگان، سربازان کشته شده بریتانیایی که تعداد آنها بیش از 200 نفر از طرف آقای چیلکات اشاره شد توی گزارش تحقیقیشون که اومده. اشاره می‌کنند در این مورد ممکن هستش که گروهی مجبور شدن بجنگن و از جان خودشون مایه بگذارن در قرن 21، اما به نظر من همچنان نبود صدام میتونست بهتر باشه برای عراق. I know there are those who can never forget or forgive me for having taken this decision.
آقای بلر میگن که من میدونم گروه‌هایی هستن، افرادی هستن که هرگز منو نخواهند بخشید بابت تصمیمی که گرفتم. There were no lies. Parliament and cabinet were not misled. There was no secret commitment to war. اما من به شما اطمینان میدم که هیچ دروغی در این زمینه نبوده و هیچ رابطه سری یا رازآلودی در این بین نبوده و تنها یک تصمیم گیری بوده. و اشاره میکنن که این تحقیقات هم نشون دادش که ما چقدر محکم و استوار بودیم بر روی تصمیماتی که گرفتیم و چقدر میدونستیم که این تصمیمات درست است. To criticize the armed forces, the intelligence services, or the civil service. It was my decision they were acting upon. آقای بلر میگن که تصمیمی که گرفته شد همونطور که گزارش هم کرد کاملا روشن کرد اونو تصمیمی بدون دروغ و بدون هیچ گونه گمراهی و کاملا انتقادات جدی رو که مطرح شده میپذیریم. Any faults derived from my decisions and should not attach to them. They are people of enormous dedication and courage, and the country should be very proud of them. اشاره می‌کنند من به سهم خودم هر گونه اشتباهی که در تصمیماتی که من گرفتم از طرف من به تنهایی اتخاذ شده عذرخواهی می‌کنم. Those even if they passionately disagree will at least understand why I did what I did and learn lessons so that we do better in the future. آقای بلر میگن که تمامی اون اتفاقات و انتقادات رو میپذیرم و میگم که اینها میتونه درسی باشه برای اینکه در آینده بتونیم بهتر رفتار کنیم و بهتر تصمیم گیری کنیم. 9/11 was the worst terrorist atrocity in history. Over 3,000 people died that day in America, including many British people. اشاره میکنند به حملات تروریستی 11 سپتامبر در آمریکا و تعداد زیادی کشته‌ای که صورت گرفت. آقای بلر میگن البته این اولین حمله تروریستی نبود و قبل از اون هم حملات دیگری صورت گرفته بود و زندگی‌های بسیاری به خاطر وجود این گروه‌های تروریستی و افراط‌گرایی از بین رفته. He had attempted a nuclear weapons program, only halted by a preventive strike by the Israeli military in 1981. He used chemical weapons in the war he began with Iran, a war which lasted 7 years with around 1 million casualties. Out of the Iranian experience, اشاره می‌کنم به جنگ ایران و عراق و استفاده از سلاح‌های شیمیایی که صدام از اونها صحبت شده بود. یعنی آمریکا ادعا کرده بود که صدام در حال ساخت تسلیحات شیمیایی بسیار قوی هستش و اشاره می‌کنند این رو قبلا هم استفاده کرده بود از این سلاح‌ها در جنگ با ایران که باعث شد مردم بسیار زیادی کشته بشن. As at March 2003, he was in breach of no fewer than 17 such UN resolutions. In 1998, following the ejection of UN weapons inspectors from Iraq, President Clinton and I authorized military strikes on his facilities, and from that point, regime change in Iraq became the official policy of the US administration. آقای بلر اشاره می‌کنند به گذشته و تاریخچه‌ای که چگونه شد که دولت ایشون تصمیم گرفت که در جنگ علیه دولت صدام حسین در عراق با نیروهای آمریکایی همراه بشند. Saddam was not the only developer of weapons of mass destruction. Libya had a program. North Korea was trying to obtain nuclear technology. The network of the Pakistani scientist A.Q. Khan was an active proliferator of such technology. به گفته آقای بلر صدام تنها کسی نبوده که در واقع فعال بوده در زمینه ساخت سلاح‌های شیمیایی، بلکه قبلا در کشورهای لیبی، کره شمالی هم ثابت شده بود که این اقدامات در حال انجام هستش. همچنین برخی از دانشمندان پاکستانی نیز مجبور بودند که به این چنین اقداماتی دست بزنند. اطلاعاتی در این مورد مطرح شده بود. After 9/11, to recall the atmosphere at that time. America had never suffered such an attack on its own soil before. Its population were devastated. They regarded themselves at war.
آقای بلر اشاره می‌کنند که با گذشت 15 سال از 11 سپتامبر فکر می‌کنیم دنیا به اندازه کافی زمان داشته برای اینکه فکر کنه و ببینه که در اون زمان واقعاً چاره دیگری برای جنگ علیه صدام حسین و این گروه سلاح‌های شیمیایی نبوده، چرا که نشون دادن که در واقع تروریست ها در جنگ سال 2001 نشون دادن که چگونه میتونن چه جنگی رو میتونن در دنیا راه بندازن و جان چند هزار نفر رو بگیرن، هزاران نفر رو. The report accepts that after 9/11 the calculus of risk changed fundamentally. We believed we had to change policy on nations developing such weapons in order در واقع آقای بلر اشاره می‌کنند که تصمیم گیری برای جنگ در عراق پس از حملات 11 سپتامبر صورت گرفت. چرا که در اون زمان عراق تنها حکومتی بودش، دولت صدام حسین تنها حکومتی بودش که از چنین نوعی از سلاح‌های شیمیایی استفاده می‌کرد، تسلیحات پیشرفته استفاده می‌کرد. حتی تحریم‌های سازمان ملل هم تاثیرگذار نبود علیه دولت عراق، حکومت عراق. و اشاره می‌کنند که تمامی این موارد حتی در گزارش هیئت تحقیق هم آمده. آقای بلر میگن از مردم میخوان که خودشون رو به جای من بگذارن در اون زمانی که به عنوان نخست وزیر بریتانیا بودم. و اینکه تصمیم بگیرن چه باید انجام بدن. و اینکه شما به عنوان نخست وزیر مسئول هستید تا اینکه جلوگیری کنید از اتفاقی مثل 11 سپتامبر که اینجا در بریتانیا رخ بده. در واقع آقای تونی بلر میگن پس از حملات 11 سپتامبر سال 2001 هستش که همه چیز تغییر کرد و این بیسی بود و مبنایی بود برای حمله به عراق. As they explicitly in their report conclude. I was absolutely clear publicly and privately, however, that we would be with the USA in dealing with this issue. آقای بلر میگن من کاملا در زمینه تصمیم گیریم و همراه شدن با تصمیم ایالات متحده آمریکا در جنگ عراق کاملا روشن بودم همیشه و همه چیز واضح بوده. و اینکه ما باید بر اساس تصمیم سازمان ملل حرکت کنیم و تصمیم اکثریت در ناتو. This resulted in the November 2002 UN resolution 1441 giving Saddam, I quote, a final opportunity to come into, I quote, full and immediate compliance with UN resolutions and to cooperate fully with UN inspectors. اشاره می‌کنم به قطعنامه سال 2002 سازمان ملل و اینکه کاملا با اون قطعنامه همراه بودن از نظر فکری. But his cooperation was neither full nor immediate. See the report of the inspectors to the UN in January 2003 and that of the 7th of March 2003, again referred to in the body of the report. However, by then, there was substantial و تمامی اتفاقاتی که در بین سالهای 2002 و 2003 چه از طریق تحریم‌های سازمان ملل و تصمیمات ناتو اتخاذ شد رو بهش اشاره می‌کنم و اینکه تا اینکه برن به زمانی برسن که به هر حال در نهایت بریتانیا تصمیم گرفت که مشارکت نظامی داشته باشه در حمله به عراق. These people will be subject to intimidation. So these 6 tests were drawn up in a resolution accompanied by an ultimatum. The non-compliance would result in military action.
So again, I secured American. بله، همونطور که گفتم آقای بلر درباره چگونگی رسیدن به این تصمیم و چگونگی تصمیم به مشارکت نظامی کشورش در حمله به عراق در سال 2003 توضیح میدن. ببخشید، همچنین آقای بلر گفتند که کاملا گزارشی رو که آقای جان چیلکات تهیه کردن، این گزارش رو کاملا میپذیرن و میدونن که در واقع انتقادهای خیلی جدی درباره تصمیم ایشون برای ورود به این جنگ مطرح است. President Bush made it clear he was going to act. The British government, under my leadership, chose to be part of that action, a decision endorsed by Parliament, with the leaders of the opposition being given access to exactly the same intelligence and advice presented to me. Now, the inquiry finds that as at the 18th of March, war was not, and I quote, the last resort. But given the impasse at the UN and the insistence of the United States for reasons I completely understood, and with hundreds of thousands of troops in theatre which could not be kept there indefinitely, it was the last moment of decision for us. اشاره می‌کنند آقای بلر که در واقع تصمیم به ورود به این جنگ طولانی آخرین، در واقع یک تصمیم در آخرین لحظه بود و تنها تصمیم بود که در اون زمان ما میتونستیم بگیریم. چرا که ما بر این باور بودیم که تغییر سیاست دنیا برای جلوگیری از احتمال گسترش تروریسم و سلاح‌های کشتار جمعی در آینده خواهد بود برکناری صدام و این حمله. which put UN authority back in place for the aftermath, so that from June 2003, British troops were in Iraq with full UN authority. However, as at the 18th of March, there was gridlock at the UN. In Resolution 1441, it had been agreed to give Saddam one final opportunity to comply. It was accepted he had not done so. In that case, اشاره می‌کنم به قطعنامه‌های سازمان ملل که مطرح شده بود در مورد تحریم‌ها علیه عراق برای توقف ساخت سلاح‌های کشتار جمعی. And with the subsequent statement from President Putin and the President of France that they would veto any new resolution authorizing action in the event. اشاره می‌کنم به مخالفت رؤسای کشورهای فرانسه و آلمان که در اون زمان جزء کشورهای مخالف بودند برای ورود به جنگ با عراق، از مخالفان جدی در واقع بودند. On the 18th of March, and this is the vital thing to understand. آقای بلر اشاره می‌کنند تا روز 18 مارس، چرا که شاید براتون جالب باشه بینندگان عزیز که بدونید در واقع ورود از جنگ در عراق از 20 ماه مارس آغاز شد 2003 و به همین دلیل ایشون میگن تنها تا 2 روز قبل از این تصمیمی جدی از سوی بریتانیا اتخاذ نشده بود برای اینکه در این جنگ همراهی کنه. Now the inquiry claims that military action was not a last resort, though it also says it might have been necessary later. اشاره میکنن اگرچه الان این گزارش تحقیقات نشون میده که عملیات نظامی نباید به عنوان تصمیم نهایی اتخاذ میشد اون موقع، ولی در اون موقع واقعا تنها تصمیمی بود که میشد گرفته بشه. The character of his regime, I thought of our alliance with America, and it's important to us in the post 9/11 world, and I weighed it carefully. I took this decision with the heaviest of hearts. آقای بلر میگن که من این تصمیم رو با یک در واقع طوری گرفتم که واقعا مجبور بودم و چاره دیگه غیر از این نداشتم. من شروع کردم به نوشتن نامه‌های خودم به پرزیدنت بوش که در اون زمان رئیس جمهوری آمریکا بود. But as of the 17th of March 2003, there was no middle way. No further time for deliberation, no room for more negotiation. A decision had to be taken.
اشاره می‌کنند که در واقع تنها 2 روز مونده به جنگ، در واقع تا 17 یا 18 ماه مارس 2-3 روز مونده به جنگ، مشخص شد برای ما که هیچ راه دیگه‌ای وجود نداره و هیچ راه میانه‌ای وجود نداره. نمیتونیم مذاکرات بیشتری ادامه بدیم، نه وقتی داریم برای اینکه بتونیم دولتی جدید رو جایگزین کنیم برای به جای حکومت صدام و تصمیم باید همین الان گرفته بشه. و تصمیم همون چیزی بود که من گرفتم، به اینکه همراهی کنیم در جنگ. وظیفه من به عنوان نخست وزیر در اون زمان در سال 2003 این بود که واقعا اون چیزی رو که فکر میکنم درست هست برای کشور انجام بدیم. It's the profound obligation of the person leading the government of our country to take responsibility and to decide. و این در واقع وظیفه یک فردی هستش که رهبری کشور رو بر عهده میگیره، این هستش که تصمیم بگیره در موقعی که باید و مسئولیت تمام تصمیم هایی رو که میگیره بپذیره. To lead this nation, but the accompaniment of that privilege when the interests of our nation are so supremely and plainly at stake. و تصمیماتی که من گرفتم بر اساس خواسته و بهترین تصمیم برای مردم بریتانیا بود و بسیار تلاش کردم برای اینکه تصمیم اشتباهی نگیرم. Neither history nor the fierce and raucous conduct of modern politics, with all its love of conspiracy theories and its willingness and addiction to believe in the worst of everyone, should falsify my motive in this. I knew it was not a popular decision. من میدونستم که این یک تصمیم مردمی و خیلی مورد حمایت مردم و سیاستمداران قرار نخواهد گرفت. And because I thought the human cost of inaction, of leaving Saddam in power, would be greater for us. اما من این تصمیم رو گرفتم چرا که میدونستم ادامه حکومت صدام میتونه جان انسان‌های بیگناه بیشمار بیشتری رو بگیره. In less than 2 months, American and British armed forces and those of other nations successfully deposed Saddam. و همونطور که دیدین در طول چند هفته ما تونستیم بیش از 1 ماه ما تونستیم صدام رو از این کشور در واقع از حکومت برکنار کنیم، از قدرت و خاک این کشور رو کامل اشغال کنیم. و بعد از اون دیدید که در حمایت سازمان سازمان ملل متحد ما تونستیم با حمایت سازمان ملل متحد تونستیم قانون اساسی جدیدی برای این کشور در نظر بگیریم و همینطور تونستیم برای روی کار اومدن دولت جدیدی اقدام کنیم. و همونطور هم که دیدید از سال 2007 در زمانی که کشور عراق شروع شد به بازسازی خودش رو شروع کرد و دیدیم شرایط کمی آرامتر شده، شروع کردیم به خروج نیروهامون. And in 2010 Al-Qaeda in Iraq was effectively defeated. و در سال 2010 القاعده در عراق به طور کامل بدون در واقع شکست خورده بود، هیچ قدرتی نداشت. And helped by the sectarian nature of the Maliki government, exploited the situation in Iraq and created what we see today. اشاره میکنن که بعد از اون دولت نوری المالکی که روی کار اومد و شرایطی رو که اکنون در عراق شاهد هستیم. This led to the complete destruction of a program under international inspection, which turned out to be much more advanced than we knew. و اکنون همونطور که می‌بینید قدرت‌هایی که در عراق حاکم هستند هیچ فعالیت‌هایی برای ساخت سلاح‌های کشتار دست جمعی یا این اقدامات ندارند و همه اقدامات این کشورها بر مبنای خواست جامعه بین‌المللی است. Whilst the inquiry accepted that it was my prerogative as Prime Minister to decide to be with the United States in military action, the inquiry questions whether this was really necessary and the importance I attach to the alliance. 9/11 was an event like no other in US history. I considered it an attack
بار دیگر آقای بلر اشاره می‌کنند و برمیگردن به تاریخ حضور تروریست ها در دنیا و حملاتی رو که در کشورهای مختلف آغاز کردند و اشاره می‌کنند به یکی از بزرگترین این حملات 11 سپتامبر که اشاره می‌کنند که این در واقع حمله‌ای بود که هیچگاه در تاریخ آمریکا قبل از اون چنین حمله‌ای اتفاق نیفتاده بود. Or indeed persuaded the Bush administration to go down the UN path without our commitment to be alongside them in this fight. Throughout my time as Prime Minister, first with the Clinton administration and then with the Bush one, Britain was recognized as the United States' foremost ally. It served us well in Kosovo. اشاره می‌کنم به قدرت بریتانیا به عنوان یکی از 4 متحد اصلی آمریکا، چرا که میگن آقای بلر که بدون بریتانیا آمریکا نمیتونست در جنگ عراق پیش بره به تنهایی. I believe there are 2 essential pillars to British foreign policy: our alliance with the United States and our partnership in Europe. در واقع آقای بلر میگن که این اقدام ایشون سبب شده که و این تصمیمی که گرفتن برای حضور نظامی در آمریکا تصمیم شده که سیاست خارجی بریتانیا قدرت خاصی پیدا کنه و به عنوان یکی از متحدان اصلی آمریکا و کشورهای قدرتمند دنیا محسوب بشن از نظر نظامی و از نظر The inquiry endorses the findings of both قدرت the اطلاعات inquiry that there is no بین evidence کشورها. that intelligence was improperly included in the September 2002 dossier or that number 10 improperly influenced the text. But though it makes no finding of impropriety, it finds that the intelligence had not established beyond doubt that Saddam possessed WMD. I only ask that people read the reports given to me, first in March 2002 and then in September 2002, and on many other occasions, for example, in the note written by my senior advisor. بینندگان عزیز، خیلی جزئیاتی هستش که آقای بلر در مورد اونها صحبت میکنن، جزئیاتی در مورد در واقع سازمان‌های اطلاعاتی که با هم ارتباط بودن و چگونه در ارتباط بودن و چگونه اطلاعاتی که به دست اومده برای ورود و مشروعیت بخشیدن از نظر ایشون برای ورود به جنگ عراق. اما شاید برای شما جالب باشه که جنگ عراق در واقع در روز 20 مارس شروع شد و حدود 6 هفته طول کشید. در این جنگ در برخی از مراحل جنگ بریتانیا حدود 46,000 نظامی رو به جنگ فرستاده بود و بخش عمده تلفات نظامی نیروهای خارجی هم در جنگ عراق از همین کشور بوده. به همین دلیل هستش که خانواده‌های بسیاری بلر رو آقای تونی بلر رو شخصا مسئول کشته شدن این نیروهای نظامی میدونن. همزمان با صحبت‌های ایشون همچنین تظاهراتی هستش و تجمعی هستش در مقابل محلی که ایشون در حال سخنرانی هستند و مردم بسیاری از اونها میگن که در واقع ایشون باید محاکمه بشن به خاطر این تصمیم اشتباهی که گرفتند. Because it is authoritative. The inquiry itself calls it significant. But with respect to them, they never explain its significance. آقای بلر میگن که این تحقیقات صورت گرفته و این تحقیقات ارائه شده که هیئت تحقیق در واقع ارائه کردند امروز کاملا قابل احترام و پذیرش هستش، اما هیچ وقت دیتیل و جزئیات مربوط به این به اونها اشاره نشده و چیزهایی که لازم هستش و اینکه چرا ما این تصمیم رو گرفتیم. This survey group report finds that he intended to go back to a nuclear program, fearing the Iranian development of nuclear weapons, and that he kept his teams and capability to develop those and chemical weapons once sanctions were removed. Now, of course, we can never know whether he would have done this. But I ask, if you knew that for a fact this dictator had used chemical weapons on his own people and those of other nations, آقای بلر اشاره میکنن درست است، ما نمیتونستیم این رو تشخیص بدیم که به عنوان مثال جمهوری اسلامی ایران در حال ساخت سلاح اتمی است در اون موقع. اما اگر شما به جای من بودید اگر یک فرد دیکتاتور زندگی میلیون ها آدم رو، هزاران نفر رو تحت تاثیر قرار داده بود و میتونست زندگی میلیون ها نفر رو با این سلاح‌های کشتار جمعی بگیره، شما به جای من چه کار میکردید؟ Now, the planning and the aftermath. The inquiry makes several criticisms of the planning process for the aftermath of the invasion. تحقیقات و گزارش هیئت تحقیق انتقادهای بسیار در مورد این تصمیم مطرح کرده. Are significant. They include failures to seek assurances of better planning from the American side, which I accept, should have been sought.
اشاره می‌کنند که در واقع در بخشی از این گزارش اومده که این تصمیمات بهتر بود برای کشور آمریکا و بریتانیا نباید در اون موقع اطلاعات کافی نداشت و نباید وارد عمل میشد. من این قسمت رو قبول میکنم آقای بلر میگن. اما اگر هم ما اقدام نمی کردیم و وارد عمل نمی شدیم، من نمیتونستم در واقع موفقیت بهتری رو برای کشور گارانتی کنم یا تضمین کنم. This is the lesson we learn from other conflict zones, especially Libya, Syria, Yemen, but others also. Our planning proceeded on the basis of those risks of which we were principally warned, namely the possibility of a humanitarian disaster, the use of WMD by Saddam, resistance from the regime, and the challenges of reconstruction. برنامه و تصمیم ما بر مبنای شرایط انسانی و همچنین قدرتی بود که این رژیم در آن زمان گرفته بود و خطری که این قدرت برای جامعه انسانی داشت. IED attacks and other acts of terrorism from the Shia militia, supported by Iran. The inquiry does find that there were warnings about sectarian fighting and bloodletting. I accept that. But I would point out that nowhere were these highlighted as the main risk, and in any event, what we faced was not the anticipated internal bloodletting, but an all-out insurgency stimulated by external arms and money. We also now know that the Assad regime in Syria was deliberately sending terrorists across the border to cause terror and instability. And this had a major impact on the coalition's ability to make progress in the country. بله آقای بلر همچنان اشاره می‌کنم به جنگ‌هایی که الان در جریان هستش و سعی دارند این رو بگن که در واقع تصمیمی که اون زمان گرفتن نمیتونست مانع هیچ کدوم از این جنگ‌ها هم بشه اگر حتی این تصمیم گرفته نمیشد. چرا که بسیاری از انتقادها مبنی بر این هستش که جنگی که در عراق صورت گرفت سبب قدرت گرفتن گروه‌های تروریستی و اختلافات فرقه‌ای در این کشور شد و همین امر باعث شد که منطقه خاورمیانه و البته دنیا در بعد از اون مورد تهدید قرار بگیره. There were 28 meetings of the ad hoc committee with relevant ministers present. However, I accept I could have and should have. آقای بلر میگن تمام تصمیم هایی که من اتخاذ کردم با میتینگ ها و نشست هایی بودش که با اعضای پارلمان و وزرای کشور داشتم و با همه اونها رو در جریان میگذاشتم و با اونها مشورت میکردم. Made it clear that the US and the UK had always refused language that obliged the second resolution. The defining of the obligations of تاریخ قطعنامه‌ای که در سازمان ملل نشون میده که بریتانیا و آمریکا در واقع دو تا کشورهایی بودند که همواره از تصمیم برای ورود به جنگ جلوگیری میکردند و همواره از مخالفان ورود بودند. The law will be also. I understand why the inquiry finds that the process of coming to the legal opinion was far from satisfactory, but it does not alter the legal conclusion. It was after the detailed meeting. اما من این رو میگم که در واقع میدونم که این گزارشی که ارائه شده برای در جهت رضایت مردم و خواست مردم بریتانیا هستش، کسانی که عزیزانش رو از دست دادند. اما باید بگم که نتیجه به طور کامل هم این چیزی نبوده که ارائه شده و دلایل بسیار زیادی پشت این تصمیم بوده. I accept there is a case for providing it to Parliament. But none of these matters of process. اشاره می‌کنند به مخالفت‌هایی رو که در پارلمان علیه ایشون صورت گرفت، چرا که قبل از صحبت‌های آقای بلر در پارلمان بریتانیا اعضای پارلمان یک جلسه‌ای رو تشکیل دادند و این گزارش تحقیق رو به بحث گذاشتن و در مورد اون صحبت کردن و آقای بلر میگن من تمام انتقادها رو در اونجا میپذیرم. My view is not legally necessary since 1441 had determined what constituted a breach. But nonetheless he sought my confirmation of what I thought. Saddam was accepted by everyone, including the inspectors, not to be complying. He had a long history of deception. The whole basis of my 6 tests was to address the failure to comply. Indeed, intelligence that is still considered valid shows Saddam at the time in breach of UN resolutions instructing his officials to remove any evidence of WMD or programs for its development.
The issue was rather whether, despite the breach, he should be given more time. I accept, of course, it is better. آقای بلر اشاره می‌کنند به دولت صدام و دوران طولانی که این فرد در قدرت بود. It was clear there would be no agreement. و اشاره می‌کنند که با توجه به مخالفت‌هایی که در اون زمان وجود داشت کاملا مشخص بود که هیچ موافقت و هیچ توافقی در این مورد صورت نمی‌گیره و به همین دلیل بود که ما مجبور بودیم خودمون تصمیم بگیریم و من به عنوان نخست وزیر مجبور بودم تصمیم بگیرم برای کشورم. The report never deals with this issue in specific terms. But again, with respect to inquiry, this issue has to be debated if we are to reach a conclusion on the wisdom of the. آقای بلر بار دیگر میگن که به این گزارش و تحقیقی که ارائه شده من کاملا احترام میگذارم و اون رو میپذیرم، چرا که این بحثی هستش که باید این موضوعی است که باید به بحث گذاشته بشه و همه در مورد اون بتونن صحبت کنن و نظرشون رو بگن. We would have found it almost impossible to reassemble those forces in that number. Now, Sir John says today that it might be necessary to take military action later. He accepts that. اشاره می‌کنم به صحبت یکی از اعضای پارلمان که اعلام کرده بودند که امروز طوری هستش که باید در واقع تصمیم به عملیات نظامی رو تا جایی که میشه به تأخیر انداخت و آقای بلر میگه من این رو قبول می‌کنم، اما در اون زمان چنین اتفاقی ممکن نبود. صبر بیشتر. And immensely politically strengthened. Plus, he would have had the benefit of $100 a barrel oil. This is where the Iraq Survey Group is so important. It indicates that he would have resumed his earlier development of nuclear and chemical weapons. If that is conceivable, as it surely is, then his removal avoided what would otherwise have been an unacceptable. اشاره می‌کنم به قدرت دولت صدام حسین در اون زمان و این قدرتی که از فروش نفت به دست می آوردن و اشاره می‌کنم با توجه به تمام مواردی که من مطرح کردم اگر همچنان برکناری اون در واقع باید صورت نمی گرفت در اون زمان، اکنون نمیتونستیم مطمئن باشیم که یه همچین دولتی با سلاح‌های کشتار جمعی قوی وجود نداشته باشه و نمی‌دونستیم چه اتفاقی خواهد افتاد. There is no doubt that the sectarian policies of the Maliki government contributed to the renewed conflict in Iraq. But the decisive event of the last 5 years in the Middle East is the Arab Spring which began in 2011. باز هم اشاره می‌کنند به تصمیم گرفته شده و دفاع می‌کنند که آیا اگر دولت صدام دولتی تا این حد قدرتمند و خطرناک برقرار نمی‌شد، آیا می‌تونستیم شاهد تحولات 5 سال اخیر توی خاورمیانه باشیم؟ بهار عربی یا به موارد این گونه اشاره می‌کنند. آیا مردم سوریه می‌تونستند توانایی داشته باشند که علیه رژیم بشار اسد برخیزند؟ Except in this case, in the case of Syria with the Sunni in the majority. Between 2003 and 2011, by the way, all of those regimes had remained in power. Not one of them had changed. So supposing Saddam had stayed in power in 2003, I ask this counterfactual. Is it likely that he would still have been in power in 2011 when the Arab Spring began? Is it likely that the Iraqi people would have joined the Arab Spring when all the countries... آقای بلر به شکل سوالی مطرح میکنن حرف خودشون رو و اشاره میکنن که بین سالهای 2003 تا 2011 تمامی قدرت‌هایی که بودند به شکل باثبات باقی موندن در این مدت، اما اگر صدام حسین همچنان فکر میکنید در سال 2011 در قدرت بود، آیا فکر میکنید مردم عراق از بهار عربی میتونستن لذت ببرن؟ اشاره میکنن به دیکتاتور بودن صدام حسین. In that case, the nightmare of Syria today would also be happening in Iraq, except و میگن در صورت بودن صدام حسین در قدرت اون اتفاقات وحشتناکی که الان میبینیم در سوریه داره اتفاق میفته میتونستیم اونها رو در عراق هم شاهد باشیم علیه مردم این کشور. Saddam was himself deeply sectarian. As the latest research shows, the leadership of the regime was heavily sectarian, deliberately made so.
And to those who think removing Saddam is the cause of the turmoil. آقای بلر میگن تحقیقات نشون میده که صدام حسین خودش فردی بسیار فرقه‌گرا بود و این میتونست علیه فرقه‌های دیگه‌ای که در این کشور زندگی میکنند استفاده بشه به شکل قتل عام جمعی یا گروهی. In 2010, Iraq was relatively stable. It was in Syria. After the Arab Spring, when AQ became ISIS, headquartered in Raqqa, Syria, where we failed to intervene, Syria, the very opposite of the policy of intervention, where more people have died than in the whole of Iraq, with the worst refugee crisis since World War II, and with no agreement as to the future. و تمامی این موارد میتونست اگر در عراق اتفاق بیفته اکنون شاهد سیل خیل یا سیل بیشتر و موج بیشتر مهاجران باشیم، موج بیشتر کشته شدن افراد بیگناه و بدون سلاح باشیم. And with a prime minister welcome in the White House and in capitals across the globe. None of this excuses the mistakes we made. البته در عین حال میگن هیچ کدوم از اینها برای توجیه تصمیمی که ما گرفتیم نیست. اما نشون میده در چه شرایط بسیار خطرناکی ما بودیم و یا در چه شرایط بسیار خطرناکی میتونستیم باشیم اگر این تصمیم گرفته نمیشد. خطرناکتر از چیزی که الان هست. و در آخر میخوام این رو بگم که So I was the Prime Minister in the period after 9/11 and through Iraq and Afghanistan. من میخوام بگم که من در دوران 11 سپتامبر و در فاصله سالهای تا 2007 من به عنوان نخست وزیر بودم در بریتانیا. What is clear is that this extremism is a global problem not confined to the well-known theaters of the Middle East or Pakistan or Afghanistan. It's across Africa, including Nigeria, Chad, Niger, Mali, Somalia, Asia, including the Philippines, Thailand and Bangladesh. It's in Central Asia. And of course we have terrorist attacks here in Europe and in the United States. آقای بلر میگن تمامی این حملات تروریستی که در سراسر دنیا اشاره میکنن به کشورها چه اروپایی چه غیر اروپایی و چه آفریقایی. هیچ کدومش دلیلی بر آغاز اینها دلیلی بر جنگ تصمیم ما برای جنگ در عراق نیست. is that once the dictatorship is removed, no matter how abhorrent, و هیچ ربطی به گسترش گروه‌های اسلامگرای افراطی نداره و تنها تصمیم ما بر مبنای برای کنار کردن یک حکومت دیکتاتوری بود که میتونست برای انسان بسیار خطرناک باشه برای انسان‌ها. or an agreed process of change is better than the overthrow of the existing order without agreement. That is why when the Arab Spring began, it would have been better to have tried to agree processes of transition in Libya and Syria so as to control the aftermath and make change without destroying stability. It would be sensible now as a precaution to invest in nation building in those parts of the world where we're plainly over time at risk of failed states collapsing and leading to further centres of extremism. Certain states in Africa are a clear example. Some parts of development aid should be devoted to this. Second, where we've decided to intervene in a majority Muslim country, then we need to do so in a strong alliance with Muslim nations. Otherwise, we risk being accused, however unfairly, of intervening in those countries because... حتی آقای بلر میگن حتی اگر این تصمیم رو هم نمیگرفتن ممکن بود به شکل دیگه‌ای در واقع مظنه در جایگاه متهم قرار بگیرن و متهم بشن به عنوان این تصمیمی که نگرفتن. We now have huge experience of this from around the world. We need to construct the new doctrines and capabilities which allow us to do so effectively. و با توجه به تجربه هایی که در سراسر دنیا ما الان به دست آوردیم باید یک استراتژی جدیدی رو تعریف کنیم برای مقابله با این. The pain of taking casualties in a fight that is often برای مقابله با تمامی حکومت‌های دیکتاتوری یا با گروه‌های افراطگرا. that we risk a situation where political leaders are reluctant to commit, especially ground forces, to combat. باید استراتژی جدید تعریف کنیم برای اینکه بتونیم برای اینکه جلوگیری کنیم از دست دادن نیروهای زیاد در نیروهای نظامی زیاد در این جنگ ها. Otherwise we're fighting without the best available forces to do the work.
And for the UK, we have to have an active debate, including with our armed forces, about our desired levels of participation in such missions. Given that we will always be a partner, and in the case of the USA, a junior partner in terms of assets and capacity. Fourth, we can all agree in principle the UN is the right body to decide issues of international policy, including the justification for the use of force. But the reality is the UN is gridlocked effectively with Russia and USA regularly on different sides on similar issues. How can the UN be reformed? How can a clearer set of rules be agreed with? بله، اشاره می‌کنند به لزوم حضور بریتانیا در این جنگ با توجه به اختلافاتی که میان در سازمان ملل هستش و همچنین و لزوم حمایت نیروهای بریتانیایی از نیروهای آمریکایی در این جنگ. Including a global commitment on education to reform education systems. آقای بلر همچنین میگن که حتی اگر شما با از بین بردن صدام حسین در سال 2003 مخالف هستید، باید شاکر باشید که در حال حاضر اون الان نیستش و ما با اون برخورد کردیم، چرا که میتونست یک حکومت دیکتاتوری بسیار بزرگی رو تشکیل بده و بسیار خطرناک. And if so, what level of commitment is it prepared to make to shape the outcome? My view is obviously that it does have such an interest and should make the necessary commitment. So in conclusion, many will find it impossible to reconcile themselves to the decision to remove Saddam or my motives in taking it. But it is vital we do not continue to allow controversy over Iraq to obscure what are real contemporary threats to world security, which reflect absolutely the difficulties we actually encountered in Iraq. This extremism menaces so many nations, those who were with us in Iraq and those who opposed Iraq, those who have an aggressive foreign policy and those who have a... بله، آقای بلر به عنوان نتیجه گیری باز هم اشاره می‌کنند به اینکه در واقع تاکید می‌کنن بر صحبتی که اول گفته بودند که معتقد هستند که همچنان بهترین تصمیم برکنار کردن صدام حسین بوده و در واقع شاید بهترین تصمیم همین بوده و بدون برکنار کردن صدام حسین و حضور در اون جنگ شاید شاهد یک قدرت بسیار خطرناک الان در عراق بودیم که میتونست تهدید بسیار بزرگی برای جامعه جهانی باشه. We can't make decisions with the benefit of hindsight, but we can and we should learn from our experience and from the mistakes that were made. I hope future leaders can learn from those that I made, so that our determination in confronting terrorism and violence is not less, but our ability to do so effectively. آقای بلر میگن امیدوارم که از صحبت‌های من نتیجه لازم گرفته بشه. درست هستش که ما در راه بسیار زیادی داریم برای نبرد با گروه‌های افراطگرا و تروریست‌ها، اما امیدوار هستم که از اون اتفاقی که ما از اون تصمیمی که ما گرفتیم درس لازم گرفته بشه و این نشون میده که ما الان بسیار قوی‌تر هستیم و توانایی بیشتری داریم برای مقابله. On how we can prevent young people growing up with hatred in their hearts towards those who look, think or believe differently from them. It's my belief that if we learn the right lessons today, if we do, the next generation will see the dawn of a lasting peace in the place where all this began and where it must finally end, which is the Middle East. Thank you. آقای بلر اظهار امیدواری میکنن که درس کافی از صحبت‌های ایشون از این اقدام ایشون گرفته شده باشه و در واقع نسل‌های بعدی بتونن در صلح و آرامش زندگی کنن. همونطور که صحبت‌های آقای بلر رو شاهد بود که بسیار هم طولانی بود، ایشون در نهایت به طور خلاصه خواستن بگن که از تصمیم خودشون در واقع دفاع کنن، از تصمیم به حضور نظامی در عراق و همراهی در جنگ این کشور با نیروهای آمریکایی. Look me in the eye and tell me you did not mislead the nation.